سلام و درود داخل ویدیو اومدیم با مهران یعنی با مهران گیم ویدیو بگیریم و داش مهران را ماش به ما میده ولی ما نمیتونیم به داش مهران ماش دهیم. ما میریم تا مچ شروع بشه. خب میبینیم که مچ شروع کرد. این بیوای میده بیوای آزاد بابا آدم زاده یه دقیقه آدم حواسش چیزه که اون AFK برای منه، اون برای منه، نمیذارم اون به هیچ چی دیگه به جز من برسه. کجا پریده مهران؟ آقا اون AFK برای منه. یعنی خوشم میاد نه مهران نه این دوتا اسکولی که یارمونن خامه اومدن داخل سلاح اصلا نداشتن تا فقط من بدبخت رفتن تو سلاح سرم باسنم داره پاره میشه. این AFK برای منه. اوکی برای من AFK خیلی دوست میدارم. با منی؟ میدارم AFK در اومد زنه شد. تو این اولی کجا به سلامتی داری در میری؟ بفرما بیا. گفتم تو برای منی، هر کاری می‌خواستی هم میتونستی بکن ولی برای منی. آنلاین نده، بیوای ندارید به من بدید، من آنلاین نمیخوام. اینجا بینم روششو بدیم. اومد یارومون این برادر برگشت همینجا تا دوباره بمیره. داشت تو که میدونی میمیری گوه میخور میاد. من کیلمو میخوام اصلا ادامه کار دیگه. فوج یعنی کور فیدش بود که مردم ها و یعنی اینم زده بودم، یعنی به ایزی ترین شکل ممکن میتونستم بزنمش، یعنی همه جاش سفیدیا بود. وای یارامون محشرن. وای رام ایران یه مقدار اینجا داره درست بیوای ببین همش کشته. ببین اون با سر حاج بهترین ترکیب گانه الان دست مهرانه و این آتیشی میکنه که بهترین ترکیب دست مهرانه و من دوباره میپرم سلاف. من داشلوردم، همه منو میشناسن. کسی که ویدیو من دیدن من کجا در میری مشتی؟ جای در رفتن برات وجود نداره. در نرو. اینجا یه مووت میزنی میپر اینجا پلیر میبینی راشو میدی. بابا دهنتونو چند نفری لام از سبا میخوای بپری پایین یارتو ریپایت بدی. من نمیدونی که من اینجا چرا آرمان رو دراپ کردم حاجی؟ دیگه رفتم رفت دراپ آرمان. من واسه یه مولتی ساخته شدم ولی خب بتل هم میتونیم بزنیم دیگه. بیا بلند شو بیا که بات بود. خوشم میاد بات زدم. بالاه به من تیر ده بزنید لطفا. مرسی اوکی کجا در میری بچه جون؟ در نرو بچه، در نرو، من میزنم در آخر. وای بابا یه دقیقه بذارید من از هک درام. همه ریختن سرم. خیلی زیادی دلام از سبا. چه کنم از این زندگی خراب. فایت بیوای نه مهران زدم و این یارو دومونم که بات بود. نه خیلی ما اینجا بات زنیم نداریم، فقط صدیدار بده که یارمون نیومدن بدوزن. آقا اینا دارن میخورن. ای جیزس. یه دقیقه بچه ها معلوم میام یه دقیقه مزید من آرمور 200 بزنم چون احساس کنم اونجا زیادن. اومدم آرمور لوت. چرا صدیدار داره بکن؟ خب صدیدارش که دیفالت مهرانو داره ریوایو میده. بله به هیچی نیست اینجا. کسی مردید؟ خب فهمیدم بالاه درست میگم.
صدا تیر رو بالا گرفته. این طرف هم بود اینجا مثلا. هکشه رو بزن. بعد جام دارم هکش میکنم. راست هکش رو همون 3 نفری هم که هک کردیم خوبه. حالا وای بابا اینا دارن میخورن چرا؟ مهران که در رفت خوشم میاد. یعنی جایی که براش دیدم صدای تیر رو از اون بالا شنیدم و تیرش هم حتی دیدم. چه لگی هم دارم میزنم دیگه. برید حال کنید. دیدمش. مرسی. اونو ریوایو ندن. بابا بپرید بالای سراوس. من راه نداره بخوام برم وگرنه میرم. راه اون طرف. بابا برم تو زون. متاسفانه نمیشه برم بالا. بابا بلنشید به پایین دیگه. نو سگا دارید همون بالا همون ریوایو میدید. در هر صورت من باید برم یه دراپی لوت بزنم. الان میام خدمتتون دوباره برمیگردم. بزنید یارامو بزنید سودشو ببرید. یعنی دوتا رو بزنید مهران رو نزنید. مهران به درد میخوره بعدا. حالا استفاده هایی میشه ازش. خیلی هم مثل که تو میزنم کلی کامبک پارسای هانسی فیلی. وای دیدی چه تو خودیشی مردم. الکی مردم دارم اون کیلمو بزنید کامل بمیره. آجی من رو مخم میره اون کیل نتونید بزنید. من برم دراپ لوت بزنم. داداش چی کار میکنی مهران؟ داری لوت میکنی اینجا این همه بالا. کلا همه با هم میریم بالا و شما یه خود چیز یعنی اون ایموجی هم که گذاشتی مشخص خیلی هایی. یعنی یکم بکش پایین یعنی یکم بیار بالا. حس داره رو مخم راه میره و نمیخوام. الان اونو کامل ناک کنه. اونو کامل بکشه منظورمه. ما میشیم تک به تک. کجا این لامصبا جفتشون پایینه. بله پایینه. بابا چند تا شات بزنم نمیبینی که تو چه چیزم این چه اتچمنتی آخه.